ما اینا رو پاک میکنیم. صدا کشی کردیم دیگه. صدا کشی کت زبر مایده یارد، اما فتح مایده یارد، کسر ما هم یارد، پیش هم زمه هم یارد دیگه، الف صغیره هم یارد، الف یای صغیره، واوی صغیره یه ما یارد. و صدا کشی ما کت ای بی همراه زبر ما یارد، ای بی همراه زیر ما یارد، الف صغیره بی همراه زبر حرفه کشی برزا، یا صغیره بی همراه زیر کسره آفته ای کسره برجال کرانتی حرفون. بعد ای کیتی گون زمه ها کیتی که ما مثال یاد ما مثال دا بدا. خب اندی این جاگه ما به تنوین ها اشاره کنیم. بس تنوین اگر حرف سرا بیاین نون تنوین با و ای عربی توکا یکی فتحه بی وقتی که دو با ما گوشیم فتتین فتتین ما دو گوشیم فتتین. ای وقتی که جدا نگما یکی ما فتحه بی مفرد وقتی یکی بی ماشین فتحه، وقتی که دو با ماشین فتتین. خب ای یک کسره وقتی که دو بنتی ماشین کسرتین. ای زمه یکی ولی وقتی که دو با ماشین زمتین، یعنی تین هم اور کنی کس را کسرا ولی تین فتح تتین فتح فتتین دو فتح یک فتتین دو زبر یعنی دو زبر کسرا یا کسره ولی دو کسرتین یک زمه دو زمتین همه دو زبر دو زیر دو پیش زبر زیر پیش دو زبر دو زیر دو پیش خلاصه. عربیه تو کما دو زبر نگوشی فتتین ایشه دو زیر نگوشی کسرتین گوشی ایشه پیش نگوشی زمتین گوشی دو پیش نگوشی زمتین دو دانک پیش. خب عربیه حال ای هر وقت کاینته هر حرفی سرای چی را صدای نون آخر ظاهر کنند، صدای نون آخر چی کنند ظاهر کنند. این نونی که ظاهرند خواندن توکا نون می به این صورت آبید. ما ایشه کاریں دا همزه فتتین ان همزه فتتین ان ایدن نون ظاهر بی در خواندن توکا یک نون ظاهر بی ایدن نون نی ایدن نون نی این نون مخفی ہیں توکی ظاهر نہیں صدای توکا ظاہر ہیں بلے لکھے کے توکا ظاہر نہیں یعنی خواندن توکا متلفظ ظاہر ہے.
اگر ما چیرایش بیاریم دو زیر بکنیم چه فتتن کسرتین ما بکنیم این کسرتین پدای نونی که چه ورزا فتح وانک بیاگیم چیری نیمگا پدا وانک بی چو وانک بی عربی ها ای پده دیگه وانک مانا بلوچی چینه یا همزه نون زیر این بله عربی تو کچو وانک نبی پس دقت کنه عربی فرق کم خلاصه خب این دو فتتین وقتی که عرف سرا کا عرف اول نام بگیر پدا حرکت نام گیره پدا صدای کشه نوی همزه دو فتتین خب وقتی فتتین ما گوشی یعنی دو ما لازم نہیں دو اور کنی یا دو کسرتین خب دو و همی دیگه معنی اینتی کسرتین این دو زیر چرا ما دو اور کنی بس دو همش توکا این وقت این نکته من بوشم همزه فتتین ان همزه فتتین ان بیسو همزه کسرتین ان همزه ضمتین اون شرب علیکم متوجه بیته هر حرف یه سرا وقتی که کایا یه چهره مثلا کایا اما حرف گو نون نواسر بی اما حرف گو نون نواسر بی به شکلا با فتتین بن همزه دیر کنه بای اور کنه بای ایر کنه بجای همزه بای یعنی بن بی همزه عوض بیت به با یعنی با یعنی با فتتین بن با کسرتین بن ماشین کسرتین یعنی دو زیر پس چیری نیمگا به نون نما وصل بیم با فتتین از برز وصل بیم بن وقتی که زیر بیت ماشین کسرتین یعنی دو زیر چیری نیمگا به نون نواصل بیم همزه چطور نون نواصل بیت انما بایا نون نواصل کنیم بی صورتا عرفه عوض کنه بعد از عرفه عوض کنه گرما و نون عوض کنه شما دقت بکنه که اعراب درست حروفا سرچی را بیاریم اشتباه مکنه اگر عرفا ما کاریم پدا اعراب درست بشین عرفا اشتباه بشین اشتباه در کنه ما باشی همزه فتتن بن درست نه خیر همزه تو گوشه چطور پدا گوشه بن صدای با چه کجا یاد وقتی که ما گوشه همزه گر باید صدای همزه ظاهر ببین با چه کجا که جیم چه کجا که تا چه کجا که ما گوشه ان پدا چطوره که ما پدا گوشه این پدا ای جاگه اعرابی پدا مشکل توقع بی ما وقتی که گوشه دو زبر یعنی واقعا صدا هم دو زبر ببین ما وقتی که ایشون دو زبر واقعا صدا هم دو زبر ببین ما ایشون دو زیر واقعا صدا دو زیر ببین چیری نیمگا واسه ببین بخاطر چی ماشه همزه فتتین بون یا همزه فتتین بین یا همزه فتتین جون چه کاتی پس وقتی که الف حرف ما انتخاب کو بعد از حرف اعراب انت
اعراب ایما گو انیشی نوبته و ساکن امدورید. دقت کنه یہ ساکن ہے کہ ادا آیات کا ادا نام عربی تو کو سکون ہے کہ ساکن طریقے وانے گا میں انشاءاللہ گوشم. خب امزه فتتین ان نه بن نه تن نه تون نه جون نه لن اشتباه موشی. حرف امزه صدا باید ظاهر بگی نون نواسر بگی. چی بگی؟ نون نواسر بگی. خب با فتتین بن با کسرتین بن با ضمتین بون تا ضمتین تون. آیا متونی بوشیم؟ تا فتتین تون نه. چرا؟ جواب آیا متونی تا ضمتین تن بوشیم؟ چرا؟ چونکہ دو پیش صدا اداد کنگی دیما چطور کم اوشی کسرتین در حالی که کسرتین وجود نداری بلا موشی کسرتین یکی که اوشی ما کسرتین و نگو منگو تین مشار وقتی تو اوشی تین گر حرکت و کسرتین اینا تو وگوشی که تین و صدا یک چیز ظاهر بی که تو تا کسرتین تین بینا وقتی سرا ہوا چو تو تین بھی تا کسرتین تین تا ضمتین تون وقتی کہ تو تا ضمتین تین و مشاخص ہے تو اشتباہ دکھنے بھی تا ضمتین تون نہ تن نہ تین خلاص ہے. اگر فتتین بھی ہمیں صورتا شوک کے بعد وانا کی تا فتتین تن تا کسرتین تین صدرو کے جالا اداد کے بے جالا تا ضمتین تون بھی ہمیں صورتا پاہ کا بوانے. خوب انی یہ درس میں پانا رسے سوال بیت انشاءاللہ اشمارے کہ میں کریپای بعدی انشاءاللہ گوشتا تماس برقرار کنه واسطه و کلاسای آنلاین تصویری هم هست انشالله در این باره و کلاسای حضوری هم هست. کسانی که چابهار نشته کلاسای حضوری تونه شرکت بکنه. کسانی که سایر دیگر ملکان مثل همسایه ملکی هم مثل یا همسایه مثل اومه مثل دور اطرافی ها اومه مثل نشته ها چاوار اطراف ها که رو کنار ها اگر هم میل دارن تو تماس برقرار کنن یا حضوری شرکت بکنن این چیز هسته بوانه بکوشه تلاش بکنه تا قرآن مجید یاد بگیره آموزش بگیره. عربی یکی از جدیدیں شینه که رایج نہیں فعلا رایج نہیں لاتی قاریان درخواست کتگا فصل اجیا ما یاد کنیم گوشتی بله من روش عربی منگو کر اگر شما روش عربی و مشکل ہے فصل کو عربی جوڑ دار نہیں فصل اجی اما کے سطح سواد کم و بالائیں و کلاس فوقا تو شرکت بکنا اما اشخاص کہ کلاس عمومی مثلا وانگا قرآن وانگا ضعیفہ روحانیہ مثلا تقویت واسطہ کلاس فوقی برای روحانیہ اجی مثلا ماہر کرو کسانی کہ مثلا عربی تدریس کنگا عربی تدریس پدا روش پد کار کن ماچه عرف اعراب اچ پر صدا کشی کنی بیامی صورت
توجه. اگر ما این چیزا مثلا دقت مکنه اشتباه داره. پس باید که ما این چیزا توجه بکنیم. اگر این چیزا ما توجه مداریم برای اصلا ما نتوانی یک روحانی درست صحیح به اصطلاح ارائه بکنیم استاد کرده. خلاصه یہ درس تنوین تا فتتن کسرتن ضمتن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.